صدای ساز و دهل رو قطع کنید. چی شده عارف؟ خبر فوت همسایه اومد، به احترامش باید قطع. انا لله و انا الیه. همسایه روبرویمون مرادعلی هست، خانمش فوت کرده. آبجی زینب رفت. ای وای نه داداش، به مادرت یه درد بی پایان دادی و آرامش به خواب رفت. حالا از ترس به هم رسیدنمون مرد. بابا من اینقدر بدم، من اینقدر آدم مسمومیم. احساس میکنم که انگار خوشحالی از دور واسده فقط منو تماشا میکنه. ظرف 24 ساعت با خانوادش بیاد اگه میخواد با راکشی ازدواج کنه. بهش بگو تو خونه ما نمیشه هم عزا باشه هم عروسی. اون خیلی دیر کرد. داره شمجد چرا حرف نمیزنین؟ الو داداشون آروم باش. داداشون احمد ولم کن. داره شمجد چرا حرف نمیزنین؟ دخترتون منو تنها گذاشت و رفت. داداشان اون رفت. منو وسط راه ول کرد و رفت. داداش اسلم چی شده؟ تو رو خدا بهم بگو. آبجی زینب رفت. ای وای نه داداش. یه لحظه ببخشید، لطفاً ساکت باشین. صدای ساز و دهل رو قطع کنین. چی شده عارف؟ خبر فوت همسایه اومد، به احترامش باید قطع کنین. انا لله و انا الیه راجعون. برادر این چه وقتش بود همچین خبر بدشگونی رو بدی؟ معذرت میخوام ولی از روی انسانیت و همسایگی همین خونه روبرو هستش. خیر باشه. آره خبر فوت کی اومده؟ همسایه روبرویمون مرادعلی هست، خانومش فوت کرده. زنش جوان. خب خدا رحمتش کنه، ولی اینجوری جلوی راهو میگیری و خبر فوت میدی کار درستی نیست برادر. فیض الله این چه کاری آخه؟ راستش نباز من باهاشون. اسکندر
اسکندر پسرم چی شد؟ اسکندر چی کار میکنی پسر؟ چی شد اسکندر؟ چی کار داری میکنی؟ اسکندر داری چی کار اسکندر این کارو نکن پسر. اسکندر پسرم اسکندر داداش فیض‌الله شما نگران نباشید. نواز دنبالش رفته، الان اونو میاره. حالا که رفته مگه نه؟ پسرتون ما رو مسخره خودش کرده. پسرتون اگه به ازدواج راضی نبود خب چرا مجبورش کردین ازدواج کنه؟ زندگی یه دختر رو نابود کردین دیگه. هیچ کس مجبورش نکرده بود. چطوری بهتون بفهمونم؟ برعکس اون ما رو مجبور به این وصلت کرد. پسر از لحاظ ذهنی سالمه. وای فیض‌الله، تو هم تا پولشو دیدی قبول کردی. حداقل تحقیق میکردی. پسر دیوونه است. اسکندر من دیوونه نیست. اسکندر کجا میری؟ ولم کنیم. اسکندر آروم باش لطفاً. نه اسکندر پسرم تو مگه دیوونه شدی آخه؟ چی کار داری میکنی پسرم؟ مگه دیوونه شدی؟ بابا اون دیوونه شده که میگه زینب مرده. زینب هم دیوونه شده اگه مرده. بابا منم دیوونه شدم. بابا اون موقعی که از من جدا شد نمرد. حالا از ترس به هم رسیدنمون مرد. بابا من اینقدر بدم. من اینقدر آدم مسمومیم. به خودت بیا پسر. چی کار میکنی آخه؟ اسکندر بلم کن. بذار بره. بذار اون بره. اسلم قهرمانم، پاشو باید بریم خونه. خواهرمون منتظرمونه. پاشو باید بریم خونه. همه منتظرمونن. پاشو. برای آخرین بار خواهرتو ببین.
وگرنه تا آخر عمر پشیمون میشی. پاشو با من بیا. بیا. یعنی زینبم رفت ها؟ به مادرت یه درد بی پایان دادی و با آرامش به خواب رفتی ها؟ زینب، وای زینبم، کجا رفتی زینب؟ چرا رفتی زینب؟ بشینید. وای دختر بیچارم. آروم باشید. وای دختر بیچارم. آروم باشید مامان، آروم باشید. خواهش میکنم. مراد، قوی باش. پاشو. باید برگه‌های بیمارستان رو امضا کنی. زینبم باید خونه ببریم. باید قوی باشم داداشم جد. برای عزاداری یه عمر وقت دارم. شما نگران نباش، همه کار رو انجام میدم. برید مراقب اسلم باشید. احمد کوچیکه، نمیتونه اسلم رو کنترل کنه. چطوری برم؟ زینبم باید ببرم خونه. زینب که رفت، باید مراقب اون باشید. نکنه از غم زینب اونم بره. وای زینب، مامان آروم باشید. زینب آروم باشید. زینب. با مامان حرف میزنی؟ نگران نباش، من بهش گفتم که چرا دیر کردیم. نه به اسلم زنگ میزنم ولی بر نمیداره. شاید خوابیده باشه. میخوام بگم اسکندر رفته، شاید جون تازه بگیره ولی گوشی رو بر نمیداره. خدایا از دست این.
فیض‌الله، لطفاً منو ببخش. من نتونستم اونو برش گردونم. یعنی هیچ کس نمیتونه اونو برش گردونه. بریم. هی پسر، تو دوست اسلمی درسته؟ پیغام منو بهش برسون. ظرف 24 ساعت با خانوادش بیاد اگه میخواد با رکشی ازدواج کنه. داداشان نه، لطفاً آروم باشید. آروم باشید لطفاً. داداشان لطفاً دراز بکش. احمد میخوام برم کنم. احمد برم اصلا به خودت بیا، به خودت بیا پسر. آروم باش. میخوام آبجی زینبمو ببینم. ای بابا اصلا آروم باش پسر، زخمت هنوز خوب نشده، زخمت باز میشه. آروم باش، آروم باش. ببینمش. اجازه بدید یه کاری بکن دکتر. بذار برم. آروم باش اصلا جان، آروم باش. باور کنید داداش امجد خودش بهم گفت که این پیغامو بهتون برسونم. یه بار فقط اینو به اسلم بگیدون جون تازه‌ای میگیره. خواهرم که جون نمیگیره. همون فیض وقتی آبروش تو خطر افتاد داداش من یادش اومد. برو بهش بگو که تا 24 ساعت آینده
برای عقد داداشم تدارک ببینیم یا برای کفن و دفن خواهرم؟ راکشی تو چرا هیچی نمیگی؟ ببین دعای تو اصلا چقدر تاثیرگذار بوده. خدا برای رسوندن شما دو تا این راه حل پیدا کرد. دیگه خوشحال باش. میخوام خوشحال باشم مونا، ولی واقعا نمیتونم. احساس میکنم که انگار خوشحالی از دور وایساده فقط منو تماشا میکنه. چون باورت نمیشه. به خدا اعتماد کن. ببین اون چطوری غیر ممکن رو به ممکن تبدیل کرد. اما که 24 ساعت وقت داده. اصلا تا اون لحظه منتظر نمیمونه. همین که بشنوه میاد. ببینین چطوری عباس وایساده. اتفاقا باید نماز شکر بخونه. اما این باورش نمیشه. اگه هنوزم باورش نمیشه پس ما هم نباید خیلی امیدوار باشیم. همه چی بستگی به قلبش داره. وقتی قلبش نشونه حس نمیکنه چرا ما خیلی حس عجیبی دارم. دنبال عروس این برم. عروس این که رو تخت افتاده. ببین زخمایی که رو تنشم. ببین از غم مرگ خواهرش که روحش زخمی شده اونو هم ببین. خواهرم هیچ چیش نبود. از غم این مرد. خدایی نکرده اگه اینم از غم اون. منم نمیدونستم داداش. منم نمیدونستم که این هم اتفاقات میافته. شاید دیر ولی اونجا رفته بودم. التماس کردم. اگه اون راضی میشد الان حال اصلا همین نبود. خواهرم زینب زنده می بود. داداش امجد بهش بگو تو خونه ما نمیشه هم عزا باشه هم عروسی. اون خیلی دیر کرد. خیلی هم دیر کرد. اومدی عارف؟ همه شب و اونجا موندی. شرایط ایجاب میکرد. نتونستم آقا فیض‌الله اونطوری تنها بذارم. عروسی دخترش به هم خورده. این یه غم کوچیک نیست. دلم راضی نشد اونجا تنها بذارمشون. ای وای بیچاره اون دختره. زندگیش کلا نابود شد. خدا بهشون کمک کنه. راستشونا باید هرچه زودتر براش یکی رو پیدا کنن و شوهرش بدن و بفرستنش. و الا دخترشون تا آخر مجرد میمونه. کی باور میکنه که دوما دیوونه عذاب در اومده؟ مردم 1000 جور حرف در میارن. بهترین کار اینه که دخترشو هرچه زودتر شوهر بده. آره به فامیلاشون پیغام فرستاده. ممکنه تا امشب شوهرش بده. خدا خودش همه چی رو بهتر میدونه. آره
هرچی خدا بخواد. من که به یه چیز دیگه فکر میکردم، ولی خیر باشه. چایی میخوری؟ نه خیر، فقط میخوام بخوابم. اصلا خودم اون لحظه با گفتن این حرف خجالت کشیدم. خب من نمیدونستم که ببخشید، میشه مونا رو صدا کنید؟ باید بریم. نباید به همچین چیزی امیدوارت میکردم. کاش منم فکر میکردم تو اصلا به هم دیگه اصلا قرار نیست برسیم. من یه لحظه فکر کردم همه چی درست شده، اما همه چی همونطوره. نه مونا، یه چیزی بود، یه چیزی که اصلا 1% نمیتونستم امیدوار باشم. اصلا امیدوار نبودم. سر سوزنی هم حس خوشحالی نداشتم، باور کن. همش حس میکردم یه اتفاق بدی قراره بیفته. نمیتونیم ما به هم برسیم. اگه تو به همچین سرنوشتی راضی شدی و تسلیم شدی، پس این اشکا برای چی هن؟ برای آبجی زینبه. اونو این اشکای من رابطه قدیمی با هم دیگه دارن. همیشه مرگ اونو به چشمای خودم دیدم. میدونی اولین بار جلوی من مرده بود. حالا ببین، حالا واسه همیشه مرده. اونا هم براشون خیلی سخته. دخترشون از دنیا رفته، پس چطور میتونن برای عروسی بیان؟ اصلا حتما حالش خیلی بده. ولی راکشی بعدن، یعنی چند روزه بعد وقتی همه چی آروم شد، شاید یعنی آبجی زینبم میتونه برگرده؟ اون نمیتونه برگرده. کسی که میمیره چطوری برمیگرده؟ ولی اونایی که زنده میمونن به مرور زمان صبور میشن. تو هم ناامید نباش. ببین، همون خدایی که اسکندر رو از سر راهتون برداشت، همون خدا دوباره تو اسلمو به هم دیگه میرسونه. مونا حتما خیلی دلش شکسته. اون خواهرشو خیلی خیلی دوستش داشت. وقتی که بفهمه خواهرش به خاطر اون جونشو از دست داده چی سرش میاد؟ شاید حتی اونم دیگه زنده نمونه. مونا منظوری چیه؟ اونو گفتن سکته قلبی کرده. ولی قلب بدون هیچ دلیلی از تپش وای میسته آخه. من میدونستم که اون داشت تو چه منجلابی زندگی میکرد، داشت چی میکشی. حالا دیگه رفته، دیگه هم بر نمیگرده. آبجی زینبم رفته، دیگه هم بر نمیگرده. اون دیگه بر نمیگرده.
اسلم قهرمانم، پاشو باید بریم خونه. خواهرمون منتظرمونه. پاشو باید بریم خونه. همه منتظرمونن. پاشو. برای آخرین بار خواهرتو ببین و اگر نه تا آخر عمر پشیمون میشی. پاشو با من بیا. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.